راست خط دفاعی توپ رو میرسونه به پورعلی گنجی. او هم برای کنار بردن داشته باشن، چون مدت زمان زیادی از بردشون مقابل پرسپولیس گذشته. یک لحظه داور ادامه بازی داد. فرصت هست برای استقلال. حرکت منیر حدادی، میان به سمت چپ، سرخیزان تو سر توپش و در ادامه در بین نمیبره. سامان فلاح توپ رو میاره به مرکز زمین. یه فرار از سمت راست صالح هردانند. اورونوف صاحب توپه، خود اورونوف. امید عالیشاه از چپ میزنن به مدافعین. سامان فلاح توپو جمع میکنه. سامان فلاح و آشورماتوف در قلب دفاع. اندونگ برمیگردونه. یه باری همراهی میکنن حسین زمانی داور چهارم، اسماعیل صفیری هم ناظر داوری این دیدار. محمد عمری تی وی پی فوما رسیده اما روی نیمکت و این بازی از اول داره بازی میکنه. اینش در نوع خودش جالب توجهه. امید عالیشاه بازیکن کهنه‌کار این تیم کورنر رو بزنه، میفرستن روی دروازه. سر اول رو صالح هردانی میزنه. حالا روی توپ برگشتی تند و تیز یاسر آسانی حرکت کرده. خودش یه لحظه علیپور میخواد بگیردش. پلیس بود. هر 10 بازی بعدی پرسپولیسی ها رو سنگربان اصلیشون بوده پیام نیازمند. حالا میلاد محمدی حرکت کرده. خود میلاد، اورونوف نزدیک بهش هست. پاس رو میدن. اورونوف میزنه ضربه رو. قل پا و کفه به کفه با حبیب فرعباسی پیش رفتند. ضربه خیلی آروم بود. آدان یه بار دیگه استقلالی ها پشت محوطه جریمه توقیت حمله قرار دارن. علیرضا کوشکی هم آماده هست. میفرسته توپ رو، از رو سر همه عبور میکنه. یعنی دو هفته در واقع بازی رو عرض میکنم، حدود 1 ماهی میشه اومده. سرخیزان توپش رو میزنه که کم داستان نداشت از بد به ورودش به پرسپولیس. در این بازی حساس ترجیح داده شده. حالا پرسپولیسیا پرتعداد. فرصت برای اورونوف، خودش رو پای چپ. چه توپی گرفت آدان. استقلال در شهرآورد دروازه‌بان خارجی نداشته. آخرین بار جورج توپالوویچ تو دروازه ایستاده. این دومین باره. این بار جدی‌تر اورونوف رو ناکام میذاره. آدام این هستن برای پرسپولیس همیشه. یه جذابی رو ببینیم. اوریه امید عالیشاه دورش رو زد. لاتر هم ببره. منیر حدادی خیلی راحت در برگشت توپ از دست داد. اومدن پشت سر آدان رو. این دومین توپ منیر حدادیه که خیلی راحت از دست داد. در حالی که گمان زنی ها گفته میشد شاید پناهی زادگان پورعلی گنجی تو رفته بود. حالا در فضای برگشت آسانی، خود آسانی میزنه، میخوره به مدافعین و کورنر. مرد 5 گله استقلالی ها در لیگ امسال، یکی از موثرترین بازیکنان. زودتر بزنه میتونه خلاص بشه از دست بطری هایی که اونجا پرتاب میشه. روی تیر 1 سر اول رو کنانی زادگان، عذرخواهی میکنم، میلاد محمدی زد یه بار دیگه. حالا توپ رو و کورنری هم در کار نیست. این دفعه دیگه باز هم از سمت چپ آهنگ دروازه استقلال رو کرده. 1 و 2 با عالیشاه اکتر از اندونگ بود. در ادامه هم سوتی به صدا در نیومده. بازی دنبال میشه. این بار نوبت پرسپولیس است و حملهش تو سر توپ. یه بار دیگه حرکت. فرصت هست. تکله رو درش. اندونگ قطع ارتباط. حالا فرصت برای علیرضا کوشکی. خود کوشکی حرکت کرده.
مسافر جام جهانی بشه. البته خیلی زمان داریم فعلا. خود کوشکی حرکت کرده، یه بار دیگه عقب‌تر، اندونگ مستقیم میخوره به مدافعین حریف. در برگشت باز هم فرصت برای به او انجام میده. آره ممکنه توپ به دست خورده باشه ولی آسانی مقابلش سروشه. آسانی توپشو برمیگردونند. حرکت علیپور، سامان فلاح مقابلشه. خود علیپور رو پای چپش میزنه، اما به کجا؟ علیپور 5 گل زده، فوق‌العاده محسوب میشه. روی 45% گلای به ثمر رسیده استقلال تاثیر فلاح همین چهره. بعضی وقتا عارف غلامی میاد، یه حرکت از سمت راست، ببینیم خطایی در کار هست یا نه. بودند و میبالیدند که همشهریشون، همستانیشون قضاوت این بازی رو بر عهده داره. سلام مجدد خدمت هموطنان عزیزم در سرتاسر ایران عزیز. شبکه 3 و برنامه فوتبال برتر رو میبینید. از این لحظه استقلالی ها نیمه دوم رو شروع میکنند و در واقع با شروعی متفاوت توپ رو به کنج زمین نزدیکی های نقطه کرنر میفرستن تا پرسپولیس که پشتش فلو اصطلاحاً. تشکر میکنیم از همکارانمون، با 16 دوربین دارن ضبط میکنن. همه از جای مختلف اومدن. احمد و عمری، عالیشاه و علیپور این سمت هستن، در حالی که حالا یک اشتباه داره باعث میشه توپ رو لو بدن. یه شوت از راه دور میخوره به دروازه‌بان. ساپینتو گفتنی ها رو بین دو نیمه گفتند. ببینیم اینجایی که اومدن توپ رو گرفتند، یه شوت مستقیم جایی که پیام نیازمند حضور داشت. سروش رفیعی توپو گرفت برای پرسپولیسیا. پیام نیازمند در آخرین نقطه خط دفاعی. در حال بهزیستی متولی این امره. آسانی، اوریه توپ رو میگیرن. استون اورونوف درگیر با اندونگ بود، نقش بر زمین شد، اما توپ برای پرسپولیس میفرستن به دروازه. فلاح یه بار دیگه. حالا ضربه کرنر بلند به روی دروازه. این سر مصرف آب رو نصف کنیم در واقع در دستور کاره. یه بار دیگه ببینید فرصت استقلال میخواد ضربه رو بزنه. کجا تک به تک شد با یه بار دیگه ببینیم چی شد. اینجا حرکت کرد، تو سر توپ عالی زد به مدافعین، برخورد کرد سرخیزان. پورعلی گنجی رو جا گذاشت اما نیازمند رو نتونست. یه موقعیت ایدئال خلق شد. این هم کاتبک اصطلاحاً صالح اردانی بود که همه فکر میکردن نمیرسه به توپ. گشت. حالا میلاد محمدی بازی مقدار جون گرفته، اگه چش نخوره نسبت به نیمه اول سرعتش هم بالاتره. اورونوف حرکت کرده، خود استون اورونوف مقابلش سامان فلاح رو در نیمه دوم، اما این درصد برای پرسپولیسیا در نیمه دوم بیشتره. 35 به 65. پرسپولیسیا توپ رو در اختیار دارن. یه بار دیگه سرلک، عمری ضربش از سمت چپ در به خط حرکت میکنن، توپ رو هم میفرست. خیلی کم توپ میگیره، خیلی مراقب حرکات خودش هست. صالح اردانی، خطای سروش رفیعی اعلام شده. این دومی که اومد فرسته به روی دروازه پرسپولیس در ضربات شروع مجدد که معمولا میشه در فوتبال امروز، خوب به گل رسید. آسانی توپ رو میفرسته بلند به روی دروازه، مشت نیازمند. پیام
بیشترین زمان بازی رو علی پور بود، شاید دیگه 11 تا بازی رو بود. اینجا این تک و این خطا از محمد عمری، یه ضربه ایستگاهی دیگه از اون سمت برای استقلال. علیرضا میفرستن به روی دروازه اما نه در چارچوب. 24 سالم در اسپورتینگ گلر یکشون بود. یه بار دیگه فرصت هست، حرکت میکنه پشت محمدی. این آب رو حداقل یه کاری بکنیم که این دوران رو سپری کنیم. یه حرکت از عضوها تیمشون رو تشویق میکنن. این بار نوبت پرسپولیسی هاست. لحظاتی قبل هم استقلالی ها بودن که داشتن تیمشون رو به حمله و زدن گل تشویق میکردند، اما فعلا گوش شنوا. حالا پورعلی گنجی بالاخره از نیمه عبور میکنند. اورونوف حرکت کرد، سامان فلاح مراقبش بود. اورونوف اضافه میشه، یه پاس تو در، فرصت هست، میفرسته کجا؟ امشب تکرار شده. میلاد محمدی یک بار دیگه خودش دریبل ریزش برای بیفوما، خود بیفوما حرکت کرده، یار خالی کسی نزدیکش نبود، بالاخره از مخمسه خارج میکنه. هردانی یه برگشت، یه ضربه، کجا زد؟ یه بار دیگه ببینیم روی پای. این دقایق آخر هم امیدواریم بازی دلچسب‌تر بشه. تیوی بیفوما خودش حرکت کرده برای اورونوف، خود اورونوف هنوز پاسه رو نداده، رو دستش هم حرکت کردن، انگار میخواد پنالتی بگیره. فرصت حضور در زمین براش مهیا نشده. بیفوما، سروش رفی میفرستن، یه موقعیت برای میلاد محمدی، یه فرصت بیفوما، حالا بیفوما. اوه اوه اوه، این توپه دیگه خیلی خطرناک بود. خطرناک بود. بازی یه خورده دیر داره جا میفته. حیف که دقیقه 85 بازیه. بیفوما یه مقدار حالا تنش اونجا بالا میگیره. به هر حال بهتره به نظر داور تمکین کنن. آقای وحید کاظمی میگه که آقا اصلا چه خبره، نیازی نبود اینقدر همه بریزن تو زمین. بشنوند توپی که به پیام نیازمند میرسه. حالا پورعلی گنجی